سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیز. در خدمت شما هستم تا با محیط بازی گسیرو بیشتر آشنا بشیم. بعد از اینکه مراحل زیرزمینی رو طی کردیم و مستقر شدیم، ما مختصات خودمون رو میتونیم مشاهده بکنیم. الان ما در شهر لاگوس هستیم، دیستریکت 1، گیلد 1 و کلان 8. این مختصاتی که ما قرار داریم. اینجا بیس همکلانی خودمون رو میبینیم. 9 نفر اینجا حضور دارن. بیس خودمون سبز رنگه، مای بیس، و اینجا میتونیم اطلاعات مختصری از خودمون و همچنین از همکلانی های خودمون به دست بیاریم. برای شروع و استارت ما نیاز داریم که یه سری خرید انجام بدیم و پیش نیازش اینه که ما توکن داشته باشیم. توی این بخش که ولت ما هست، ما باید توکن واریز بکنیم. از اینجا آدرسمون رو کپی میکنیم. حالا توی صرافی که توکن میخوایم ازش خریداری بکنیم وارد میکنیم، یا از کیف پولی میخوایم انتقال بدیم، از این آدرس استفاده میکنیم و توکنامون رو انتقال میدیم. مقداری ماتیک باید برای خودمون واریز بکنیم که برای پرداخت کارمزدها ازش استفاده بکنیم. بعد از اینکه توکن هامون به کیف پول بازیمون رسید، برای اینکه توی مارکت خرید بکنیم نیاز نیست کاری انجام بدیم، ولی اگر بخوایم توی اکشن هاوس بید بذاریم و از توکن هامون استفاده بکنیم، نیاز هست که توکن های خودمون رو لاک بکنیم. و بعد از اینکه نیازی نداشتیم به اون توکن ها، میتونیم اونا رو مجددا آنلاک بکنیم و توی مارکت بازی استفاده بکنیم. حالا برای خرید ما نیازه که بریم توی مارکت، یعنی از مارکت استفاده بکنیم. من به مرور توضیح میدم، حالا سعی میکنم که چیزی رو جا نندازم. وقتی که وارد مارکت میشیم با 5 تا تب اینجا روبرو هستیم. تب اول هیروها رو مشاهده میکنیم، تب دوم سلاح ها رو، تب سوم حیوانات خانگی یا پت، تب چهارم فرگمنت ها رو میبینیم، فرگمنت پت، سلاح و هیرو اینجا هستن، و تب آخر هم که آیتم ها هستن، مثل حالا این بلنگوهایی که برای چت کردن استفاده میشه، مثل موو آیتم و کوکی و غیره. اگر ما بخوایم یک هیروی رو مد نظر داشته باشیم و همون رو خریداری بکنیم، میتونیم از این بخش که به نام فیلتر هست استفاده بکنیم. تو بخش فیلتر میتونیم تایپ هیرو رو انتخاب بکنیم، میتونیم فکشن ها رو انتخاب بکنیم. فکشن رو انتخاب میکنیم و اینجا میتونیم کد نیم ها رو انتخاب بکنیم. کد نیم های مختلف از فکشن های مختلف هستن. بعد میتونیم کد نیممون رو هم انتخاب بکنیم، به عنوان مثال ما رد مرکوری رو حالا انتخاب میکنیم. راریتیش رو میتونیم انتخاب بکنیم که کامن باشه، آن کامن، رر، اپیک یا لژندری باشه. بعد لول و بیریدش رو هم میتونیم انتخاب بکنیم. شما فرض بکن که ما رد مرکوری انتخاب کردیم، آن کامن باشه، کانفرم میکنیم و به ما اینا رو نشون میده، یعنی برامون فیلتر میکنه. برای خرید هم میتونیم واردشون بشیم و از بای استفاده کنیم. حالا ما توکن مورد نیاز رو نداریم، بهمون اخطار میده. بای میزنیم و خرید انجام میشه. توی خرید سلاح هم همینطور میتونیم از فیلترها استفاده بکنیم. چکش، تفنگ، کتاب، تیرکمان، تبر، مشعل و غیره، همینطور راریتیشون، کامن، آن کامن و غیره. اینا رو میتونیم انتخاب بکنیم، فیلتر بکنیم و مشاهده بکنیم که حالا کدوم مورد نیازمون هست. بخش پت هم همینطور از فیلترها میتونیم استفاده بکنیم که دراگون یا درخت انتخاب بکنیم، خرچنگ یا پانده انتخاب بکنیم و همینطور راریتی هاشون رو هم میتونیم مشخص بکنیم. توی این قسمت هم همینطور میتونیم مشخص بکنیم که چی نیاز داریم. هیرو فرگمنت، پت فرگمنت، ویپن فرگمنت 10 تایی باشه یا 100 تایی باشه. بعد کامن آن کامنشون رو میتونیم انتخاب بکنیم، برامون نمایش میده که راحت‌تر انتخاب بکنیم و خرید انجام بدیم. تو آیتم پک هم همینطور میتونیم هیرو پوشن انتخاب کنیم، هیرو کپسول، سوپر هیرو کپسول که برای جنسیس ها هستن، کوکی
ریفورجینگ داست و غیره. هر کدوم که انتخاب بکنیم برامون به نمایش در میاره و میتونیم حالا تعدادی که نیاز داریم رو خرید بکنیم. بعد از اینکه خرید کردیم، بر فرض که ما هیرو خرید کردیم، باید بریم داخل این بخش که بخش تروپس هست و هیروی خودمون رو آنلاک بکنیم. تو که هیروی خودمون رو هیروی خودمون رو لاک بکنیم که قابلیت استفاده داشته باشه. بعد از اینکه لاک کردیم دیگه هم انرژیش حساب میشه، همین که میتونیم لول اپش بکنیم یا استفاده بکنیم. بعد عرض کنم به حضور شما که دیگه کاری که اینجا میتونیم انجام بدیم اینه که هیروهای خودمون رو میتونیم لول اپ بکنیم. توی این بخش اینجا لول اپ میکنیم. طی این فرایند لول اپ کردنه اسکیل های هیروها امکان داره که باز بشه. هر کدومشون 7 اسکیل دارن که امکان داره اینا باز بشن یا باز نشن. باز شدن یا نشدنشون هم حالا جلوتر بهتون توضیح میدیم که چه اتفاقی میتونه بیفته. بعد عرض کنم به حضور شما که برای لیست کردن، برای ترانسفر کردن هم از همین بخش میتونیم استفاده کنیم. اینجا میتونیم که یه قیمتی رو برای هیروی خودمون در نظر بگیریم و لیستش بکنیم. وقتی که لیست میکنیم هیروی ما آنلاک میشه و انرژیش دیگه محاسبه نمیشه برای ما و در مارکت قرار میگیره. وقتی که آن لیستش بکنیم، یعنی از مارکت برداریم، مجددا نیاز هستش که هیرو رو لاک بکنیم. ترانسفر کردن که خب انتقالش میده اینجا اینپوت آدرس مورد نظرمون و حالا اون مقصدمون رو اینجا میزنیم و ترانسفر میکنیم. من سعی میکنم خیلی کلیات رو براتون شرح بدم، چون بخوایم خیلی وارد جزئیات بشیم، همه رو ریز به ریز توضیح بدیم، خیلی زمانبر و حوصله سربر میشه و قطعا از کنترل ما هم خارج میشه. خب بعد از اینکه حالا هیروهامون رو خریداری کردیم، نیاز هستش که ما لاین اپ خودمون رو بچینیم. توی این بخش که لاین اپ هست، اینجا 6 تا هیرو میتونیم قرار بدیم توی لاین اپ خودمون که حالا ما از قبل اینا رو انتخاب کردیم و اینجا حضور دارن. بعد عرض کنم به حضور شما که اگر اسلحه خریده باشیم یا پتی خریده باشیم برای هیرو، میتونیم که روی همون هیروی مورد نظرمون قرار بدیم. اینا از قبل قرار گرفته. ما اینجا توی این کادر اول میتونیم اسلحه رو انتخاب بکنیم. وقتی که انتخاب کردیم، اسلحه هایی که موجود هست رو برای ما به نمایش در میاره. اسلحه مورد نظرمون رو انتخاب میکنیم و تایید میکنیم و سوار میشه روی این هیرو. بعد روی پت هم همینطور، تو کادر دوم پت رو میتونیم بیاریم، پت رو انتخاب میکنیم و تایید میکنیم و سوار بر هیروی ما میشه. خب بعد از اینکه لاین اپمون هم تکمیل کردیم و هیروها رو گذاشتیم و عرض کنم به حضور شما که پتا رو هم قرار دادیم، اتفاقی که میفته اینه که دیگه تقریبا میشه گفت ما آماده هستیم که توی بتل ها شرکت بکنیم یا انرژی خودمون رو بسوزونیم. انرژی ما اینجا مشخص است. ما از هیروها یک مقدار انرژی میگیریم، از بیس یا پایمون هم انرژی میگیریم. اینجا به ما نمایش میده که چقدر انرژی داریم. هر 6 ساعت 1/4 از ماکسیموم انرژی برای ما شارژ میشه که میتونیم بر همون مبنا اتک بزنیم. توی این صفحه ما 5 تا سایت داریم که میتونیم اتک بزنیم و یک سری ریوارد ها به دست بیاریم. AI فکتوری برای به دست آوردن پوشن هست که برای لول اپ و بلید زدن ازش استفاده میشه. زو فرگمنت پت به دست میاد ازش. بعد از اینکه 100 تایی شد حالا میتونیم بازش بکنیم یا میتونیم توی مارکت به فروش بذاریم. لیوینگ آریا کوکی به دست میاد که برای لول اپ کردن پت ها ازش استفاده میکنیم. بتل فیلد سایت که قطعات یا فرگمنت سلاح به ما میده که اینا بعد از 100 تایی شدن میتونیم به فروش بذاریم یا اینکه بازشون بکنیم. و پاور کم ماین که میتونیم پاور کم به دست بیاریم که برای ساخت BCV، برای
لول اپ کردن بیس و برای بیرید کردن میتونیم ازش استفاده بکنیم، یا به تعداد 40 تایی و 100 تایی توی مارکت به فروش برسونیمشون. خب ما یک سایتی رو برای حالا انرژی سوزوندن انتخاب میکنیم. بر فرض مثال ما میخوایم به AI فکتوری اتک بزنیم. حالا ما اینجا 5 نوع سختی داریم که هر سختی دوباره 6 تا سختی دیگه داره. حالا یکم سخت توضیح دادنش برام. فرض بکنید که ما ایزی رو انتخاب میکنیم. توی این بخش وقتی ایزی رو انتخاب میکنیم میتونیم سختی رو روی 1 2 3 تا 6 قرار بدیم که اینا به نسبت زیاد شدنش، یعنی بالا رفتن سختی، ریوارد هاش هم بیشتر میشه. شما ببینید ایزی 3 5 یا 6 تا پوشن به ما میده، ایزی 6 به ما 9 تا 12 تا پوشن میده. تو بخش نورمال هم همینطور به مراتب سخت‌تر میشن و ریوارد های بیشتری میدن. و نکته مهمی که اینجا هست استرنج. ما برای اینکه به این سختی یعنی نورمال 5 بخوایم اتک بزنیم باید استرنج 155 داشته باشیم که این استرنج از نیروهای ما، از لول اپ کردنشون، از اسکیل هاشون، از پت هایی که روش قرار داره، از سلاح هایی که روش قرار داره به دست میاد و مجموعشون به یه عددی میرسه که به ما اجازه میده که کدوم سختی رو اتک بزنیم و ریواردش رو دریافت بکنیم. خب اینجا حالا دیگه اونم بستگی داره که ما چقدر توان داشته باشیم و استرنجمون اجازه بده که چه سختی رو بزنیم. عرض کنم حضور شما ما بر مبنای استرنجی که اینجا داریم، یعنی استرنجی که از بیسمون، از اسکیل هامون، از اکسترا انرژی که مربوط میشه به تعداد هیرو هامون، از هیرو، سلاح، پت و اسکیل هامون دریافت کردیم، 112 تا استرنج داریم. ما اینجا میتونیم به نورمال 1 مثلا اتک بزنیم با استرنج 1. اینتر میکنیم، لاین اپمون رو چک میکنیم و اگر انرژی داشته باشیم میتونیم به اونجا اتک بزنیم. یه بخش اینجا جدیداً اضافه شده به اسم سیمولیت که ما میتونیم شبیه سازی بکنیم که ببینیم آیا الان ما با این ترکیب میتونیم نورمال 1 رو بزنیم یا نمیتونیم بزنیم. اینجا سیمولیت میکنیم، اگر تونستیم بزنیم که خب اینتر میکنیم و انرژیمون رو میسوزونیم. اگر هم نتونستیم که میتونیم اینجا دوباره ادیت کنیم لاین اپمون رو. بعد از اینکه ادیت کردیم لاین اپ رو مجدد تست میکنیم تا به اون نتیجه مطلوب برسیم. این هم شد از سایت ها و جایی که میتونیم اتک بزنیم. عرض کنم به حضور شما که مارکت رو که با هم چک کردیم، بررسی کردیم، آیتم ها رو میبینیم با هم. آیتم هایی که از ادونچر های شخصی به دست میاریم اینجا جمع آوری میشن و نیاز هستش که به یه تعداد خاصی برسن، هم برای استفاده هم برای باز کردن یا فروختن. به عنوان مثال پوشن رو اگر بخوایم بفروشیم باید 100 تایی کنیم تا بفروشیم، غیر از اون باشه ما نمیتونیم بفروشیم. حالا ما اینجا میتونیم اینو لیست بکنیم چون تعدادش 100 تاست، قیمت میذاریم نسبت به مارکت و لیستش میکنیم. و عرض کنم حضور شما به عنوان مثال فرگمنت پتی که به دست آوردیم باید 100 تا باشه. اگر 100 تا بشه هم میتونیم لیستش بکنیم هم میتونیم استفاده بکنیم. اگر اینجا تعدادمون 100 بود یوزو که بزنیم این فرگمنت برای ما باز میشه و بسته به شانسی که داریم یکی از 4 نوع پتی که وجود داره رو به ما میده، یا اینکه میتونیم ترانسفرش کنیم. باز هم برای ترانسفر کردن هم نیاز هستش که 100 تایی باشه. این هم فرگمنت آن کامن هست که همون پیش نیازها رو داره و فرگمنت سلاح هم همینطور باید 100 تایی باشه که بتونیم استفاده کنیم، لیست کنیم یا انتقالش بدیم. پاورکن هم برای لیست کردن یا استفاده کردن باید 40 تایی باشه. برای استفاده میتونیم حالا تعدادی کم هم شاید بتونیم استفاده کنیم، اما برای لیست کردن و ارسال کردن حتما باید 40 تایی باشه. کوکی هم همینطور تعدادش مشخصه، باید 100 تایی باشه برای لیست کردن یا ترانسفر کردن. برای استفاده هم که حالا بستگی داره که توی چه لولی بخوایم استفاده کنیم، 50 100 به بالا استفاده میکنیم. این فرگمنت هامون بود. آیتم ها که جدا از فرگمنت ها هستن که اینجا برای ما به نمایش در میاد.
آیتم و تروپس هم که حالا با هم چک کردیم، لاین اپمون رو اینجا دیدیم. میتونیم ادیتشون بکنیم، میتونیم کارهای دیگه و جابجاییشون رو انجام بدیم. هیرو، توی بخش هیرو ما میتونیم هیروهایی که موجود هست توی اکانتمون ببینیم. آل یعنی کل هیروهای خودمون رو میتونیم ببینیم. از اینجا هم میتونیم بر اساس این 6 تا فکشن بزنیم و ببینیم که چه هیروهایی داریم که حالا بر اساس استراتژی خودمون میتونیم توی چیدمان ازشون استفاده بکنیم. توی این تب میتونیم اسلحه هایی که داریم رو ببینیم و توی این تب هم پت اگر داشته باشیم توی اکانتمون میتونیم مشاهده بکنیم. از کنم بزرگت مارکت رو چک کردیم، آیتم و تروپس هم چک کردیم. میریم بخش بیس. بخش بیس ما 5 بخش مجدد داریم. اینجا بیسمون رو میبینیم یا همون BCV که خریداری شده و مستقر شدیم توی یک کلنی. اینجا لوکیشنمون رو داریم، لاگوس 118 و اینجا میتونیم لول اپ بکنیم بیسمون رو. برای لول 1 400 تا پاورکن نیاز داریم که الان 11 تا داریم. لول 1 به 2 لول اپ کردنش به ما انرژی مازاد میده. اینجا میتونیم اینو لول اپ بکنیم حالا بر اساس استراتژی خودمون. بعد اینجا بخش برید یا تولید مثل یا پرورش رو داریم. برای برید زدن ما نیاز داریم که یک هیروی مرد داشته باشیم و یک هیروی زن. میتونیم اینجا هیروی خودمون رو انتخاب بکنیم. بر فرض مثال ما از این هیروهای مردی که داریم این هیرو رو انتخاب میکنیم. بعد اینجا از هیروهای زنی که داریم یکی رو انتخاب میکنیم و به ما میگه که شما برای این بریدی که میخوای بزنی یا این تولید مثلی که میخواد انجام بشه چقدر توکن نیاز دارید، چقدر پاورکن نیاز دارید و چقدر پوشن نیاز دارید. حالا این پیش نیازهاش هست و غیر از اون پیش نیاز دیگه هم داره که هیروهای ما باید حتما لول 10 و بالاتر باشن که بخوایم برید بزنیم. اگر لولشون 10 نباشه ما نمیتونیم بریدشون بزنیم. مثل این هیروهایی که اینجا مشاهده میکنیم اینا الان هیچ مشکلی ندارن به جز اینکه لولشون نمیخونه به برید زدن چون لول 0 هست، لول 1 هستن. بعد توی کولدان هم نباید باشن. الان ببینید این هیروی ما توی کولدان 27 ساعت کولدان داره، این هیروی ما 51 ساعت کولدان داره و هر هیرو میتونه 7 بار تولید مثل انجام بده. این هم شد پیش نیازها و نیازهای برید زدن که نیاز هست لول اپ بشن، کولدان نباشن، توکن نیاز داریم، پوشن نیاز داریم و پاورکن نیاز داریم که نتیجه این برید هم میتونه مختلف باشه که اونا دیگه توی وایت پیپر ریزشو میتونیم مشاهده بکنیم و شانسایی که وجود داره در قبال این که دوقلو بشن یا راریتی بالاتر به همون بدن، اونا شانسایی هستش که توی وایت پیپر میتونیم مشاهده بکنیم. بخش بعدی بخش ریسایکل هست. ما توی این بخش هیروهایی که مورد نیازمون نیستن یا عمرشون تموم شده یا عمرشون رو به پایانه انتخاب میکنیم و ریسایکل میکنیم یا بازیافت میکنیم. در قبالش اسکیل پوینت دریافت میکنیم. اسکیل پوینت برای ما کارایی داره و خیلی مهم و پر اهمیت هست و عرض کنم به حضور شما که از اسکیل پوینت هم الان در ادامه به شما میگن که چه استفاده‌ای میتونیم انجام بدیم. توی بخش بعدی که اسکیل هست ما میتونیم از اسکیل پوینت هامون استفاده بکنیم. زمانی که هیرو عمرش تموم میشه و ما ریسایکلش میکنیم بسته به فکشنی که داره به ما اسکیل پوینت میده. بر فرض مثال ما زمانی که یک هیروی کامن مثلا با فکشن استرنج که شکل مشت هست ریسایکل میکنیم 5 تا اسکیل پوینت به ما اختصاص داده میشه. حالا اگر 2 تا بسوزونیم 10 تا در قبالش دریافت میکنیم. حالا توضیحات ادامه همین اسکیل رو بخوایم بدیم، زمانی که اسکیل پوینت ما داشته باشیم اینجا مشخص میکنه توی این نوار بالا که از کدوم فکشن چه تعداد اسکیل پوینت داریم و میتونیم ازش برای
لول آپ کردن اسکیل هیروهای خودمون استفاده کنیم. اگر حضور ذهن داشته باشید توی بخش لول آپ بهتون گفتم که توی فرایند لول آپ امکان این وجود داره که اسکیل هیروها باز بشه. بر فرض مثال ما الان یه هیرو اینجا داریم از فکشن استرنج که 2 تا از اسکیلاش باز شده بود. ما اسکیل اولش رو لول آپ کردیم، یعنی 10 تا اسکیل پوینت هزینه کردیم و لولش رو ارتقا دادیم. عرض کنم به حضور شما که برای لول بعدی نیاز هست که 30 تا پرداخت بکنیم و همینطوری افزایشی میشه. حالا میتونیم لول بعدی یعنی اسکیل بعدی رو آپگرید بکنیم، لول آپ بکنیم. و یه نکته ای که وجود داره، تا ما این اسکیل اول رو روی هیرومون باز نشده باشه و اینجا لول آپ نکرده باشیم نمیتونیم این اسکیل دوم رو لول آپ بکنیم. این هم یه نکته ایه که باید بهش توجه کرد. و مورد بعدی این که ما میتونیم این اسکیل هایی که لول آپ کردیم رو ریست بکنیم و اسکیل پوینت های خودمون رو دریافت بکنیم. میتونیم اینجا روی هر کدوم حالا استفاده شده روی هیرویی که استفاده کردیم قرار میگیریم، ریست رو میزنیم، 10 تا توکن GMT پرداخت میکنیم، اسکیل پوینت هایی که مصرف شده رو بازیافت میکنیم، به همون برگشت داده میشه و میتونیم روی هیروهای دیگه‌ای که توی همین فکشن حضور دارن و اسکیلشون توی لول آپ باز شده استفاده بکنیم. عرض بکنم به حضور شما که این هم از مبحث اسکیل. حالا بریم سراغ بخش بعدی، بخش ورکشاپ. تو این بخش ما میتونیم BCV تولید بکنیم، استفاده بکنیم، برای اکانت های دیگه انتقال بدیم یا به فروش بذاریم. برای ساختش نیاز داریم که تول باکس داشته باشیم. این تول باکس چجوری به ما تعلق میگیره؟ قابل خرید و فروش نیست و تنها از اتک هایی که ما میزنیم امکان داره که اینا رو به ما بده. مثلا ما الان توی این 14-15 روزی که در حال اتک زدن هستیم یه دونه از این تول باکس ها دریافت کردیم. یه دونه تول باکس 40 عدد پاورکن و 5 عدد عذرخواهی میکنم GMT پرداخت میکنیم و یه دونه BCV تولید میشه که حالا گفتم میتونیم روی اکانت های دیگه استفاده کنیم، انتقال بدیم یا به فروش بذاریمشون. اینم از بخش بیس که توضیح دادیم. این بخش های سایت ها رو هم توضیح دادیم. میرسیم به بخش کلمباز. اینجا یه شکل عجیب و غریبی داریم، اسکلت حالا یه حیوان عجیب و غریب هم هست به اسم کلمباز. این کلمباز هر 4 روز یک بار ظاهر میشه طبق وایت پیپر. همیشه اینجا هست ولی خب ظاهر شدنش جالبه. هر 4 روز یک بار هر پلیر یا هر بازیکنی که توی کلن قرار داره میتونه 5 بار بهش اتک بزنه و عرض کنم به حضور شما که بازم لاین اپمون رو مشخص میکنیم، تکمیل میکنیم و اتکمون رو بهش میزنیم. و چه اتفاقی میفته؟ بعد از اینکه زمانش تموم بشه، یعنی 24 ساعتی که کلمباز حضور داره، تمام افراد بهش اتک ها رو میزنن، شخصی که بیشترین دمیج رو بهش میزنه به مدت 4 روز کلنچف یا رئیس قبیله میشه که یک سری مزایا و یک سری قدرت ها حالا در اختیارش قرار میگیره و اون هم بستگی به این داره که حالا قدرت لاین اپمون و نیروهامون و اینکه چه مقدار دمیج میزنیم به کلمباز. بعد عرض کنم به حضور شما که اینجا یک بخش دیگه داریم به اسم کلن ادونچر. توی کلن ادونچر ما بیس خودمون رو یا لاین اپ خودمون رو میبینیم و همچنین میتونیم لاین اپ همکلنی های خودمون رو ببینیم. حالا میتونیم از روشون کپی برداری بکنیم یا ببینیم مثلا دارن چیکار میکنن، قدرت خودمون رو بر اساس قدرت اینا میتونیم بالانس بکنیم. بالاخره ما داریم رقابت میکنیم با هم دیگه، حالا غیر از این که دوست هستیم یه رقابتی هم بینمون برقرار هستش.
و عرض کنم به حضورتون که هر بازیکن که انرژیاشو میسوزونه توی کلن، این انرژی ها مجموعش زمانی که به 1800 انرژی برسه، اینجا ما میتونیم یک کلن ادونچر داشته باشیم که استارتش توسط کلنچف یا رئیس قبیله انجام میشه که الان ما 16% رو پر کردیم و همینطور انرژی ها که سوخته میشه یا سوزونده میشه این درصد پر میشه. زمانی هم که به 100 برسه کلنچف میتونه یک کلن ادونچر رو استارت بکنه که یک سری پاداش ها برای افراد در بر داره و اونجا هم یک سری نیازها هستش که میبایست ما حتما یک پلیر یا یک بازیکن حتما باید یک خط از دشمن رو شکست بده تا بتونه مجاز بشه برای دریافت پاداش. بعد از اینکه شکست داد، به نسبت دمیجی که زده یا اتکی که زده، آسیبی که زده، رتبه بندی اتفاق میفته و پاداش ها تقسیم میشه. عرض کنم بوضوع شما که دیگه تا اینجا تماما بگم سفر رو رفتیم، سایت ها رو رفتیم، کلنباس رو رفتیم، آیتم ها و نوارهای پایین رو رفتیم. میریم تو بخش گیلد. تو گیلد که وارد بشیم اینجا کلن ها رو میبینیم، کلن هایی که حالا تو این گیلد با ما حضور دارن اینا رو میبینیم اینجا. حالا میتونیم یه سری اطلاعات جزئی و کوتاه هم ازشون به دست بیاریم. اینجا مهمترین بخشمون آکشن هاوس هست که براش گفتیم باید توکنامون رو لاک و آنلاک کنیم که بتونیم توی آکشن هاوس و مارکت استفاده بکنیم. گیلد آکشن هاوس ما اینجا میتونیم حضور داشته باشیم. هر 6 ساعت یک بار این آیتم ها شارژ میشن و به فروش میرسن به شکل مزایده. بر فرض مثال این بلندگویی که حالا اینجا هست و یک عدد هست، 32 GMT نیاز هستش که براش پرداخت بشه به صورت مزایده و بیت گذاشتن. یعنی ما اینجا باید بیایم و حضور داشته باشیم، بیت بذاریم، قیمتی که مشخص کرده رو بیت میذاریم و اگر کسی در پایان این 6 ساعت که الان 1 ساعت و 39 دقیقش باقی مونده کسی روی دست ما بید نذاره یا قیمت رو افزایش نده، این به ما تعلق میگیره. آیتم هایی که به ما تعلق میگیره خب با قیمت پایینتری قطعا باید باشه. برای خریدشون باید ما مارکت رو چک بکنیم. به عنوان مثال الان این پوشنی که اینجا قرار داره 100 تا تعدادش هست که این شخص اومده 587 GMT بیت گذاشته، ما باید بریم تو اکشن ببینیم قیمتش چقدره و معقول هستش که ما بیایم روی دست این شخصی که اینجا هست بیت بذاریم 616 تا یا خیر. بعد از اینکه خریدمون انجام شد، یعنی اینجا چیزی تونستیم تهیه بکنیم و اون ساعت به پایان رسید، ما توی کلن قرار میگیریم، روی این نوار پایینی کلیک میکنیم، اینجا تو بخش میل وارد میشیم و اینجا به ما نشون میده که شما خریدتون موفقیت آمیز بوده. وارد اکشن هاوس میشیم، یعنی پیامی که برای ما گذاشته و میگه که شما چه چیزی رو خرید کردی، با چه قیمتی خرید کردیم، کلیم میکنیم و بعد از اینکه کلیم کردیم توی آیتم هامون قرار میگیره. عرض کنم بوضوع شما که اینم شد گیلد آکشن. یک آکشن دیگه داریم به اسم دیستریکت آکشن که اینجا هم به همون شیوه کار میکنه. آیتم هایی وجود داره و باید بیت بذاریم، توی مزایده شرکت بکنیم و چیزی که نیاز داریم رو خرید بکنیم. آیتم ها اینجا اگه دقت کرده باشید 4 تا آیتم داشتیم و توی آکشن تعدادش بیشتر بود. به دلیل اینکه یک سری قوانین وجود داره که اگر اون قوانین یا اون قوانین که رعایت میشه، یعنی به ثمر میشینه، این تعداد تغییر میکنه که اونم بستگی داره به قدرت بازیکن‌ها و قدرت کلن‌ها و قدرت گیلدها تا اینکه این تعداد کم و زیاد میشه. یعنی استرنج کلن‌ها که بالا پایین میشه این تعداد هم کم و زیاد میشه، به خاطر اینکه این تعداد متفاوت بودن. توی این بخشی که هستیم توی
گیلد ما دیگه چی داریم که بخوایم بهش برسیم؟ توی بخش آرنا ما کلنچف ها رو داریم که میان اینجا ثبت نام میکنن و برای گیلد مستر شدن مبارزه میکنن و هر کی که خب اینجا بتونه موفق تر باشه میتونه برای مدتی گیلد مستر باشه که خب اونجا هم باز ریوارد هایی رو براش به همراه داره، همچنین یک قدرت هایی رو براشون به همراه داره. کلنچف ها باید بیان ثبت نام بکنن تا توی این مبارزات شرکت بکنن و انتخابات گیلد مستر برگزار بشه. اینجا عرض کنم بزرگ شما که اینجا هم استون ادونچر یا گیلد ادونچر هست. گفتم بهتون زمانی که 1800 تا انرژی توسط پلیر ها سوزونده میشه یک کلن ادونچر میتونه توسط اون کلن برگزار بشه. 9 تا کلنی که توی گیلد حضور دارن زمانی که 30 تا در مجموع 30 تا کلن ادونچر برگزار بکنن گیلد مستر میتونه یه دونه گیلد ادونچر رو استارت بکنه که اینا باز درصدش پر میشه وقتی که به 100% برسه. گیلد ادونچر میتونه گیلد مستر میتونه اینجا استارت بکنه گیلد ادونچر رو و مثل همون قوانینی که توی کلن ادونچر بود بسته به تخریبی که صورت میگیره یا دمیجی که زده میشه افراد رتبه بندی میشن و شامل جوایزی خواهند شد. اینجا هم دیگه چیزی خاصی نداشتیم. توی بخش دیستریکت هم که خدمتتون عرض کردم میریم توی شهر. توی شهر دیگه حالا همین لوگوی شهری که اینجا هست شهر لاگوس وارد میشیم. اینجا انتخابات شهردار برگزار میشه و عرض کنم بزرگ شما که به صورت رأیگیری هست. زمانی که افراد یا اون افرادی که مجاز هستن اینجا ثبت نام میکنن طی یک دوره زمانی 24 ساعته تمام 81 نفر که توی تمام افرادی که توی این شهر حضور دارن میتونن اینجا تشریف بیارن و به کاندیدای منتخب خودشون رأی بدن که خب شهردار شدن هم مجددا یک سری مزایا و قدرت ها رو در بر داره و عرض کنم بزرگ شما که من احساس میکنم که دیگه داریم به پایان معرفی این بازی زیبا و جذاب نزدیک میشیم. تشکر میکنم که تا اینجا همراه ما بودید و اگر کم و کاستی بود توپق زدم یا اصطلاحاتی رو درست تلفظ نکردم بر من ببخشید. سعی کردم که مفید و مختصر باشه و همین که سعی کردم توی یک پارت تهیه بکنم این کلیپ رو تا در اختیار شما دوستان عزیزمون قرار بگیره. ما سعی کردیم که فقط گیم پلی رو شرح بدیم و دیگه روی بقیه موارد یا استراتژی ها مانوری نداشتیم چون که اونها دیگه بحثای تخصصی میشه و دوست نداریم که زیاد وارد بحثای تخصصی بشیم توی این ویدیو و توصیه به سرمایه گذاری هم نباشه و همون در حد یک معرفی ساده و کوتاه و کلی باشه که دوستان چند بار از ما سوال کردن که چطوری میتونن آشنا بشن. ما قول دادیم بهشون که یک ویدیو تهیه بکنیم و امروز هم با قولمون عمل کردیم. موفق باشید تا ویدیوهای بعدی. خدا نگهدار.